روزی روزگاری توی بازار پرهیاهوی روستای قدیمی صدای دستفروش ها و بوی ادویه همه جا رو پر کرده بود. وسط این شلوغی ملا وارد بازار شد. ردای سفیدش برق میزد، شنل طلاییش چشم هر رهگذری رو میگرفت و ریش بلند و سفیدش بهش وقار خاصی داده بود. ناگهان وسط اون همه شلوغی صدای ملا مثل رعد توی بازار پیچید. خرم کجاست؟ سرشو به این طرف اون طرف میچرخوند. چشماش پر از نگرانی بود. دستاشو به آسمون گرفته بود و ناله میکرد. مردم با تعجب سرک میکشیدن. بازاریا از پشت دکوناشون بیرون اومدن. یکی سبزی به دست داشت، یکی کیسه برنج. همه ویل کردن و جمع شدن ببینن چه خبر شده که ملا اینطور آشفته و پریشون فریاد میزنه. بازار پر از همهمه شد. زنها با سینی‌های خرید وایساده بودن، مردا پچ پچ میکردن، بچه‌ها از پشت دامن مادرها سرک میکشیدن. یکی از پیرمردای بازار که عمامه ساده‌ای بر سر داشت جلو اومد. با صدای آرام ولی کنجکاو گفت: ملا جان، این چه گریه و فریادیه؟ چی شده که بازار رو به هم ریختی؟ همه نگاه‌ها به ملا دوخته شد. انگار انتظار داشتن جوابش راز بزرگی رو آشکار کنه. ملا یه لحظه نفس عمیقی کشید، اشکاشو پاک کرد، لبخند کمرنگی روی لبش نشست و وسط جمعیت ایستاد. صدای همه بازار خوابید. بعد با صدای بلند گفت: خرم گم شده، اما شکر خدا که من سوارش نبودم، وگرنه منم همراهش گم می شدم. همه جمعیت خشکشون زد. سکوت عجیبی بازار رو گرفت، مثل لحظه‌ای که طبل شادی متوقف بشه و همه توی انتظار بمونن. برای چند ثانیه سکوت عجیبی همه جا رو پر کرد. هیچ کس نمیدونست بخنده یا گریه کنه. بعد یکی زد زیر خنده. پشت سرش صدای قهقهه‌ای بقیه بلند شد. مردا به پا کوبیدن، زنا لبخنداشون رو پشت شالشون قایم کردن و بازار پر از صدای خنده‌های ریز و درشت شد. انگار حکمت ساده ملا دل همه رو از غصه خالی کرده بود. از اون روز به بعد داستان ملا و خرش توی همه خونه‌ها و قهوه خونه‌های روستا پیچید. هر بار که کسی تعریفش می‌کرد، صدای خنده تازه‌ای از جمع بلند می‌شد. حکایتی که ساده شروع شد، سالها بین مردم زنده موند و تبدیل شد به یکی از شیرین‌ترین قصه‌های روستا. و حالا اگه تو هم از این قصه لذت بردی، ما رو لایک کن و دنبال کن تا حکایت‌های بیشتری برات بیاریم. قصه‌هایی که هم لبخند میارن، هم پند زندگی در دل خودشون دارن.